سلام، امروز قرار در مورد یکی از ترندترین کتابای رمانس تیک تاک یعنی مجموعه تویستد با هم دیگه صحبت کنیم و ببینیم که اصلا این حجم از سر و صدا ارزشش رو داره این مجموعه رو بخونیم یا نه. بریم تو کارش. سلام، من خاطرم و توی ویدیو امروز قرار در مورد مجموعه تویستد صحبت کنیم. مجموعه تویستد 4 جلد کتابه، منتها هر کتاب داستان یک کاپل مختلف رو بررسی میکنه. حالا شخصیتایی که تو هر کتاب میبینیم ممکنه تو کتابای بعدی هم رفت آمد داشته باشن. مجموعه طوری هست که بتونین کتابا رو جدا جدا بخونید. اصلا اگه فقط از یک کاپلش خوشتون اومد برین فقط همون جلد رو بخونید. منتها اینو حواستون باشه کتاب یانگ ادالت نیست، ادالت مثبت 18 سال تقریبا و ممکنه شامل صحنه‌ای باشه که برای همه مناسب نباشد. ببین، اگه مثل من خیلی دنبال یه پلات خوبین، واقعا این مجموعه همچین حسی به من نداد. حداقل با جلد اولش هست. خیلی هم که مثلا میشنویم میگن بیشتر به جای پلات میدونید یه چیزایی بود که نباید باشه و همچین من خوشم نمیومد واقعا. یعنی اینجوری بودم که یه داستان خوب به من بده، من نفهمیدم داری چی کار میکنی که خب که چی. خلاصه اینو در نظر داشته باشین. مورد بعدی سطح زبانشه. همچین کتاب سطح زبانش سخته. حالا کسی که دیوان رو به بالایید میتونید بفهمید تا حدودی، ولی خب در کل سخته، یعنی سخت‌تر از سایر کتاب‌های رمانسه. حالا کتاب به کتاب بریم با هم دیگه مجموعه رو بررسی کنیم. جلد 1 تویستد لاو. کتاب اول داستان اوا و الکس رو دنبال میکنه. اوا خواهر کوچیکه جاشه و الکس بهترین دوست جاشه. انگار اون تروپ داستان، اون مدل نوع عاشقانه داستان از اون برادرز بست فرند هست، بهترین دوست داداششه، این مدلیه. بعد یه چیزی رو در مورد کلن وایب رمانس کتاب بگم. همچین تاکسیک، دارک، گریه، میدونید از اون داستانای گوگلی مگولی نیستش که بخونید و حالتون خوب بشه و عشق کنید باهاش. اگر مثل من آدمی هستین که دلتون میخواد اگرم رمانس دارین میخونین یه کتاب قشنگی باشه، این واقعا یکم همچین دارکه. واقعا من کتاب اولی که شروع کرده بودم مثلا اینجوری بودم که اینا چرا انقدر ذهنشون مریضه، کنار نمی اومدم. خلاصه داستان اوا و الکس اینجوری شروع میشه که جاش میاد به الکس میگه مواظب خواهر من باش و خب الکس هم به جای که مواظب خواهرش باشه عاشقش میشه. خلاصه این وسط اون آخرای داستان این الکس کلا یه رازی رو با خودش داره مخفی میکنه و اون رازه لو میره و خب یه چیزی که قشنگ بود این بود که اون رازه و رمانس این دوتا شخصیت با هم دیگه یه تقابلی ایجاد میکرد و حالا یه پلات قشنگی به وجود می آورد. ولی خب کلا بازم من با همونم حال نکردم. حالا شاید شما حال کنید ولی خب من واقعا بهم کیف نداد. کلا شخصیت‌ها هم اوا هم الکس از اون شخصیتایی هستن که تو گذشتهشون یه سری تروماها داشتن و الان قراره اون تروماها بیان و توی رابطه‌شون الان تاثیر بذاره. یه همچین حالتی داره. اینو در مورد این دوتا کاراکتر در نظر داشته باشین تا بریم سراغ کتاب بعدی. کتاب بعدی تویستد گیمز. داستان بریجت و یه بنده خدایی به اسم رای رو دنبال میکنه. نمیدونم تلفظش رو درست میگم یا نه. کلا کتابای بعدی میاد دوستای این دختر اوا رو داستانمون رو برامون تعریف میکنه. 3 تا دوست داره که یکیشون بریجته. بریجت پرنسسه و تو طول این کتاب قرار ملکه بشه و میدونید اون بادیگارد قبلیش یه اتفاق براش میفته، بعد بره یه دونه جدید میاد و خب خلاصه اینجوری میشه که این دختره عاشق بادیگاردش میشه و خب تروپ عاشقانه کتاب هم از نوع این فوربیدن لاو هاست دیگه. یه چیزی که در مورد کتاب هست اینه که اینا یه قانونی دارن اون جایی که اون دختره پرنسسه که اگه بخوان ملکه بشن باید ازدواج کرده باشن حتما و خلاصه که این دختره باید ازدواج کنه حتما. خب میدونینم توی داستان‌هایی که سلطنتی طوره دیگه یه سری قواعد و قوانین وجود داره و طرف نمیتونه سرشو بندازه پایین و هر کار دلش میخواد بکنه. برای همین انگار این چالش رو دنبال میکنیم. کلا یه جورایی مثل این دختره رند بود توی کتاب تاج دوقلوها. اونجا هم اون عاشق محافظ نمیدونم فلان شاهزاده از سرزمین دشمنشون میشه. خلاصه تقریبا مثل اونه، ولی خب میگم من جذبم نکردش خیلی. حالا شاید به نظر من کلیشه اومد، نمیدونم. کتاب سوم تویستد هیتس. داستان جاش و جولز رو دنبال میکنه. جولز یکی دیگه از دوستای این بنده خدا اواه. جاش هم که داداش بزرگش بود.
انگار تروپ عاشقانه کتابم enemies to lovers، شخصیت‌ها به معنای واقعی کلمه از هم دیگه متنفرن، بعد تو طول داستان تو یک شرایط قرار میگیرن، مجبورن با هم کنار بیان و بعدم دیگه میدونین چی میشه. اینجا هم دوباره یه مسئله داریم، اینه که این جوز یه رازی رو از گذشته‌اش پنهان میکنه که بعد این رازه میاد روی رابطه‌اش با این بنده خدا جاش تاثیر میذاره. و کلا هم دیگه اینو یادتون نره، کلا رومانس این مجموعه همچین تاکسیکه. یعنی اینو هی تکرار میکنه که تاکسیکه، شخصیتاش اصلا میگم قاطی دارن. نمیدونم، حداقل از نظر من. کتاب چهارم Twisted Lies داستان کریستین و استلا رو دنبال میکنه. استلا اینفلوئنسره، برای اینکه فالوورش به 1 میلیون برسه بهش پیشنهاد میدن که از فیک دیتینگ استفاده کنه. خلاصه که برای فیک دیتینگ از این بنده خدا کریستین استفاده میکنه. کریستین هم اینم میلیونره. کلا شخصیت این کتاب همشون خیلی پول دارن ولی همزمان دارکن. الان همین کریستین هم یه دارک سایدی واسه خودش داره و کلا اصلا یه ارتباطاتی توی گذشتهش با اصطلاح هستش، انگار خیلی بیشتر از اون چیزی که اصلا ما فکرشو بکنیم. مثلا پلات تویست این کتاب احساس میکنم بیشتر گرد همین گذشته شخصیت‌ها و تاثیرش رو زمان حالشون میگرده. در کل اگه همچین چیزی دوست دارین شاید پلات تویستاش واسهتون جالب باشه. من خیلی این مدلی رو حداقل تو این کتاب نپسندیدم. یه چیزی که در مورد کتاب چهارم هست، از بقیه کتابا پخته تره. عموما هم همه این کتابو بیشتر از اون 3 جلد دیگه دوست داشتن. اینم از بررسی 4 تا کتابش و خلاصه داستانش و کاپلاش. اگه از تروپاش خوشتون میاد میتونین برین بخونیدش. در کل من خودم به شخص خیلی میگم، چون آدمیم که مجموعه هایی رو دوست دارم همچین حالمو خوب کنن، یا حداقل اگه چون اهل خیلی رومنس خوندن نیستم، اگرم رومنس میخونم دوست دارم حداقل حالمو خوب کنه اندکی، نه اینکه انقدر دارک باشه. نتونستم واقعا بعد از جلد 1 ادامه بدم، اصلا جذبم نمیکنه. یعنی اصلا خلاصه داستانش هم منو جذب نمیکنه. یعنی این مدلی هم که چی میدونید خیلی به نظرم یه حالت کلیشه طور بدی میاد. نمیدونم، در کل نظرتون رو به هم بگید. اگر مجموعه رو کامل خوندینم حتما بگین که مثلا چجوری بوده واسهتون. میگم من یه دلیل اصلی که نخوندم همین بحث اسپایس لول داستان بود. به دلم نمیشست. میگم من پلات دوست دارم، واقعا کتاب میخونم که برم یه داستان رو زندگی کنم نه چیز دیگه ای رو. در مورد بحث ترجمهش هم ترجمه خیلی معتبری ازش نیست. یه سری جاها ترجمه کردن ولی خب میگم با توجه به محتوای کتاب خیلی نمیشه انتظار داشتش که انتشارات خیلی معتبر بیان ترجمهش کنن. تمام شد. مرسی که تو این ویدیو همراهم بودین. اگر حرفی نظری بود به هم بگین. کانالم سابسکرایب داشته باشین. توی ویدیو بعدی میبینمتون.